بدون شک اهمیت روز عید قدیر که در روایات ما وارد شده است که حتی از روز عید فطر و روز عید قربان هم عظمت این روز بیشتر است، نه به خاطر اینکه از اهمیت اون دو عید عظیم اسلامی چیزی کم بشود، بلکه به خاطر اینکه این عید حاوی یک مضمون بالاتری است. اهمیت این عیدی که برترین اعیاد است طبق روایات ما در همین است که متضمن مسئله ولایت است. شاید بتوان گفت که هدف از همه زحماتی که پیغمبر اکرم و بزرگان دین و انبیای الهی علیهم السلام متحمل شده اند استقرار ولایت الهی بوده است.